بسم الله الرحمن الرحیم. خواص. بی خواص. چطور شد که جامعه اسلامی به محوریت پیامبر عظیم الشأن بعد از 50 سال کارش به اونجا رسید که فرزند همین پیغمبر را با فجیع ترین وضعی کشتند؟ ابو موسی اشعری. چند مثال از خواص چجوری شدند در این 50 سال که کار به اینجا رسید. ابو موسی اشعری در سالهای آغازین نهضت پیامبر از یمن به مکه آمد و اسلام آورد. پس از رحلت رسول خدا او در فتوحات ایران و شام حاضر بود. وی که از فرماندهان سپاه مسلمانان به شمار می رفت، از سوی عمر حاکم بصره شد، اما عثمان او را عزل کرد. در سالهای پایانی خلافت عثمان به درخواست مردم کوفه حاکم این شهر شد. نقل است که ابو موسی زمانی تمام ثروتش را سوار بر 40 شتر همراه خود به میدان جهاد برده بود تا خیالش از بابت آنها راحت باشد. من از اینجا به بعد دیگه از تاریخ ابن اسیر نقل می کنم، هیچ از مدارک شیعه نقل نمی کنم. جناب ابی موسی اشعری حاکم بصره بود، همین ابو موسی معروف حکمیت. مردم رو تحریض کرد بر جهاد، بخواستن برن یک جایی جهاد کنن، رفت منبر و مردم رو تحریض کرد به جهاد، در فضیلت جهاد گفت، در فضیلت فداکاری گفت. خب خیلی از مردم اسب نداشتن که سوار بشون برون، هر کسی باید سوار اسب خودش میشد میرفت. برای اینکه پیاده ها هم بروند مبالغی درباره فضیلت جهاد پیاده گفت که آقا جهاد پیاده چقدر فضیلت دارد، چقدر چنین است چنان است. اینقدر دهانش و نفسش گرم بود در این سخن که یک عده از اینایی که اسبم داشتن گفتن ما هم پیاده میریم. اسب چیه؟ فحملوا علی فرسهم، حمله کردن به اسباشو، راندن، گفتن برید شما اسبا ما را از ثواب زیادی محروم میکنید، ما میخوایم پیاده بریم بجنگیم که به این ثوابو برسیم. یه عده دیگری اون طرف آدمای یه خرده‌ای اهل تأمل بیشتری بودن، گفتن که ببینیم حاکمی که اینجور درباره جهاد پیاده حرف زد خودش چجوری میاد بیرون، ببینیم آیا در عمل هم مثل قول هست یا نه، بعد تصمیم میگیریم که پیاده بریم یا سواره. حالا این عین عبارت ابن اسیره. اخرج ثقله من قصره علی 40 بغلا. میگه وقتی که ابو موسی از قصرش خارج شد، اشیاء قیمتی که با خودش داشت سوار بر 40 استر با خودش خارج کرد، به طرف میدان جهاد میره. فلما خرج فتعلقوا به عنانه، اینایی که پیاده شده بودن آمدن زمام اسب جناب ابو موسی رو گرفتن و قالوا احملنا علی بعض هذا الفضول، ما رو سوار همین زیادیا بکن. چیه اینا داری به خودت میدان جنگ میبری؟ ما داریم پیاده میریم، ما رو سوار کن. ورقب فی المشی کما رغبتنا، همونطور که به ما گفتید پیاده را بیفتید خودت هم یه قضیه پیاده شو، پیاده را برو. فضرب القوم بصوته، شلاقش رو کشید، تازیانش رو زد سر صورت اینها، و برید بی خود حرف میزنید. فترکوا دابته و مضوا، آمدن متفرق شدن، البته تحمل نکردن، آمدن مدینه پیش جناب عثمان شکایت کردن، او هم ابو موسی رو برداشت. فتنه‌ای در میان امتش واقع شد که خلایق خون هم ریختند. در آستانه جنگ جمل ابو موسی به این بهانه که این کار فتنه انگیزی است برخلاف امر امام از مردم خواست به کمک هیچ گروهی نشتابند تا از فتنه به دور باشند. حضرت علی علیه السلام نیز او را که فردی صادلخ بود از حکومت کوفه عزل.
مصلحت آن شد که میشنم. تغییر سراپا تقصیر ابو موسی اشعری حکم اهالی عراق همچنان که این انگشتری از انگشت خود بیرون میکنم علی و معاویه را عزل و انتخاب خلیفه را به جماعت اهل شور سپرد. ابو موسی اشعری در ماجرای حکمیت در جنگ صفین با اصرار گروهی از یاران فریب خورده حضرت علی علیه السلام نماینده سپاه امام شد و با نیرنگ عمروعاص فریب خورد و رأی به خلع امیرالمؤمنین از حکومت داد. جناب ابی موسی اشعری یکی از خواص است، یکی از بزرگان است. این وضع اوست.